بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم باحسان الی یوم الدین. اما بعد، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه طبق معمول به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا انشاءالله در برنامه های بعدی ما به آن بپردازیم. اولین سوالی که با توفیق و عنایت الهی برنامه را باش آغاز خواهیم کرد اینه که برادر میفرمایند که دانشجو هستم و پدرم مخارج دانشگاه و مصروفات شخصیم رو میپردازه و برادری هم دارم که سر زندگی خودش هست، ازدواج کرده، زن و فرزند داره. ظاهرا کسی به پدرم گفته که اون مقداری که هزینه مرا میپردازد میبایستی به اون مقدار هم به برادرم بدهد تا فرق بین اولاد به هر حال قائل نشده باشد، در صورتی که او یعنی برادرم درآمد خودش رو داره و من دانشجو هستم. اگر توضیح بفرمایید ممنونم. خب سوالشون واضح بود، مشخصه. ایشون دانشجو هستن، مخارجش با پدرش هست، پدرش مصارف ایشون رو داره تأمین میکنه و حالا توصیه هایی که یا به هر حال دوستانی مشاورانی که پدرش داشته اینه که بهش گفتن که میبایستی تمام فرزندانت، حالا چه اونایی که نفقه اونها باش واجبش هست یا چه اونهایی که نیست، میگه میبایستی با یک دید بهش نگاه کنه. ظاهرا حالا بعضی موقع ما اگر حالا در اصطلاحات شرع و در قوانین شرع اطلاعات کافی نداشته باشیم، این مشکل معمولا پیش میاد. ما میبایستی یک حالا توضیح کوچیک بدیم بین و فرق قائل بشیم یا بگیم بیان کنیم بین اصطلاحات نفقه و هدیه و وصیت و صدقه واجب. این اصطلاحاتی است که در اعطا و در بخشیدن و در فضل کردن به کار میبرن فقها در مقابل من شما و دیگران که به هر حال اون چیزی که صرف میکنیم یا این که من باب نفقه هست یعنی واجب هست، لازم هست، یا این که من باب هدیه هست که با میل و خوشی خود انسان داره میپردازه، واجبش نیست، و یا این که یک فریضه هست یعنی همون زکات مال هست که میبایستی پرداخته بشه. اگر ما فرق بین اینها متوجه بشیم دیگه فکر کنم جواب سوال ما آشکار و ظاهر باشه. طبعا نفقه یعنی مصاریف روزانه فرد یا مصاریف عادی و معتادی که هر فردی، هر خانواده‌ای داره و لازم هست که بپردازه. و نفقه یعنی مخارج، اون چیزی که از خوردن و نوشیدن و پوشیدن و مصاریف مدرسه و دانشگاه و از مصارف خانه دیگه، فاتوره برق و آب و اجاره خونه اگر باشه و همه اینها جزء نفقه به حساب میاد که انسان لازمه بپردازه، یعنی متحملش میبایستی متحمل بشه. و طبعا نفقات هم فرق میکنه نسبت به حالا در جاهایی. مثلا یکی هست که فکر کنید دانشجو هست، دانشگاه یکی حالا رشته تخصص پزشکی داره میخونه، یکی داره دبیری میخونه، یکی داره مهندسی میخونه. طبیعی است که این مصارفشون شاید فرق کنه، چه دانشگاه دولتی باشه چه دانشگاه مثلا آزاد و پولی باشه، غیر انتفاعی باشه، و مصارفشون فرق میکنه. حتی در مکان شاید یکی در شهر خودشون باشه، دیگری در شهر دیگری باشه، رفت آمد داره، دیگری شاید یکی از فرزندان در مرحله حالا فکر کنید دبیرستان یا راهنمایی داره بسار میبره. پس مصروفات فرق میکنه، متفاوت هست. هر کسی به اندازه نیازش، هر کسی به اندازه که لازمه هست، عرف هست، میبایستی برای چیه صرفش بشه، پرداخت بشه براش. پس نمیشه گفت که حالا اگر نفقه این پسر که در مرحله ابتدایی داره درس میخونه
که شاید ماهی مثلا به عنوان مثال میگم یا در 5 ماهی 6 ماهیش بشه 2 میلیون تومان، میبایستی برابر باشه با دانشجویی که هر ترمی آخه 5 میلیون تومان شاید خرج داشته باشه یا 3 میلیون تومان خرج داشته باشه. طبیعی است که تفاوته. پس نفقه اون مصروفات یومی هست که انسان متحمل میشه و میبایستی چیه بپردازه. و اما هدیه نه، هدیه چیزی است که انسان با میل خودش، یک فضل و عطا و بخششی است که انسان چه کار میکنه؟ میبخشه، میده، واجبش نیست، شاید هم به کسی بده شاید به کسی نده. حالا در نفقه پس فرق میکنه. اگر نفقه در شمایی که دانشجو هستین و ازدواج نکردید، مستقل نیستید، مصروفاتتون با پدرتون هست، این جزء نفقه به حساب میاد و لازمش هست که چیکار کنه؟ بپردازه به شما. اما برادرتون ایشون دیگه نه، ایشون مستقل هستن، به هر حال سوار زندگی کار خودشون هستن و همچنان که فرمودید درآمدی داره و مستقل هست. نفقه او برای پدر شما لازم نیست و واجبش نیست، ایشون خودشون دارن به هر حال منفق هستن. تفاوتش در اینجاست که اگر هدیه باشه، یعنی فضل و بخشش باشه، خب اینجا طبیعی است که میبایست همه رو به یک دیدگاه نگاه کنه. تمام فرزندان، حتی بعضی از علما یا خیلی از علما گفتن که حتی دختر و پسر میبایستی تفاوتی براشون قائل نباشه. حالا اگر بعد از مرگ باشه، میراث باشه، حالا این طبق اصول قواعد شرع خودش قوانین خاصی خودش داره. اما اون چیزی که شما دارید تصمیم میگیرید درش، در بخشیدنش و در فضلش، پس میبایستی چیه؟ عدالت رو مراعات کنید و عدالت رو و برابری رو پیشه کنید و تفاوت بین فرزندانتون قائل نشید. اما این که اون چیزی که شما فرمودید به عنوان نفقه هست و نه به عنوان هدیه و نه به عنوان صدقه، پس اینجا شما حق دارین که اون چیزی که نیاز دارین، اون چیزی که لازم هست خرج بشه برات، پدرت برات در نظر بگیره و برات بپردازه و برادر هم حق مطالبه ای نداره و خب نزد خداوند هم انسان مسئول نیست، زیرا که این جزء نفقه هست و نفقات فرد هست و مشکلی ایجاد نمیکنه. پس خلاصه جواب برادرم اینه که نه، مانی نداره و پدرتون حالا توصیه‌ای که بشده، اون توصیه شخص ناصح شاید اطلاعی نداشته چندان از دین، یه چیزایی شنیده بوده و سزاوار هست که ادامه بده و تا اینکه شما هم انشاءالله مستقل بشین. سوال بعدی ما میگه که زنی که از شوهرش طلاق گرفته باشه و شوهر دیگری هم هنوز نگرفته و آیا میتونه باز با همون شوهر اولی یعنی مجددا ازدواج کند؟ ممنون میشم اگر توضیح بفرمایید. ایشون نفرمودن که حالا این طلاق گرفته، ظاهرا از اون چیزی که از سوال پیش میاد که این قدیمی هست، یعنی مدتی ازش گذشته، مدتی فکر کنم که بالای 1 سال باشه مثلا. خب اگر با طلاق اگر که کمتر از چند ماه باشه که میگیم زمان عده هست و خب طبیعی است که اینجا برمیگرده به مرد که انشاءالله توضیح خواهم داد. اگر مدتی ازش گذشته که بعد از اون چی باشه، بعد از حالا عده باشه، احکام خاص خودش داره. و بازم این که در طلاق اول و دوم بوده، بعد از طلاق اول و دوم میخواد برگرده به شوهر اولش، یا این که بعد از طلاق سوم هست که میخواد برگرده، هنوز شوهر نکرده، باز حکم خاص خودش داره که حالا در این احتمالات چون سوال به هر حال عام هست و مفصل بیان نکرده که چی میخواد، این خلاصه وار به هر حال چیزی خدمتشون عرض میکنم. ببین، ما طلاق به 2 گونه طلاق داریم، طلاق رجعی هست و طلاق بائن. طلاق رجعی یعنی همون که طلاقی که اولین بار واقع میشه یا دومین بار واقع میشه، این 2 رجعی است، یعنی قدرت این وجود داره که اون رو برگردونه شوهر، قدرت براش هست، یعنی این اجازه براش هست که در زمان محددی ایشون میتونن این تصمیم رو بگیرن
و همسرشون رو به هر حال تحت به هر حال عصمت خودشون رو برگردونن. این گفتیم که وجود داره و این خداوند میفرماید که در ایام عده و بعد از طلاق اول و طلاق دوم میفرماید که و بعولتهن خیر و بعولتهن احق بردهن فی ذلك ان ارادوا اصلاحا. شوهرانشون اینجا مستحق ترن از این که از دیگران که اون زنانشون رو برگردونن تحت عصمت خودشون و بخوان با هم دیگه زندگی کنن. اما اگر طلاق بائن باشه، یعنی طلاق برای بار سوم این طلاق واقع میشه، دیگه فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتی تنکح زوجا آخر. اینجا دیگه براش حلالیت نداره، ایشون دیگه نمیتونن با این همسر اولشون ازدواج کنن. یعنی اگر برای بار سوم طلاق داده باشه دیگه ایشون نمیتونن با همون شوهر اولش ازدواج کنه تا اینکه این زن ازدواج دیگه داشته باشه و حالا بعد اگر طلاق براش واقع بشه که میتونه عقد کنه و ازدواج کنه. ببینید در طلاق اول اگر طلاق اول یا دوم باشه که به هر حال این طلاق واقع بشه بین این دو، زمان محددی داره که مرد حق این که زن رو برگردونه به سر زندگی خودش داره. از اون زمان اگه بگذره دیگه این تصرف ازش گرفته میشه، این حق ازش گرفته میشه، دیگه نمیتونه. پس اگر در اون مدت، زمان محدد که 3 قروء میگن، یعنی حالا 3 پاکی یا 3 عادات ماهیانه برای خانم پیش بیاد، اون مرد تا قبل از بار سوم، یعنی حالا معمولا میگیم که 3 ماه باشه، اون مرد حق این رو داره که خانمش برگردونه به پسر و منزل خودش و خب خانم حق مخالفت نداره. اما اگر از این زمان بگذره دیگه این حق تصرف از مرد گرفته میشه، سلب میشه. دیگه مرد نمیتونه اون خانم رو ولو در طلاق اول باشه ولو در طلاق دوم باشه که بعد از 3 ماه باشه، بعد از 3 عادت ماهیانه یا 3 پاکی که پشت سر هم هست باشه، دیگه نمیتونه زن رو اجبار کنه برگردونه به منزل خودش. حال اگر در این ایام بعد از این مدت حالا 3 ماه که بگیم بگذره، معذرت میخوام، حالا تصمیم گرفتن که برگردن سر زندگی خودشون، در حال اشتباهاتشون به نظرشون میتونن حالا کنار گذاشتن و اصلاح شدن و میخوان برگردن. آیا میتونن؟ بله میتونن، اما اینی که با عقد جدید، یعنی مرد میره خواستگاری دیگه از نو، یعنی جدیدن میره خواستگاری ازش میکنه و رضایتش شرط هست، ولیش هم حاضر بشه و عقد جدید، مهر جدید. اینجا میتونه با همون شوهر اولش بدون که شوهر دیگری اختیار کرده باشه بر بگرده به زندگی ایشون. اگر که بعد از عده باشه پس نیاز به عقد داره، اما اگر قبل از عده باشه نیازی به عقد نیست و میتونن با هم دیگه ادامه بدن زندگی رو. معذرت میخوام. برمیگردیم میریم به سوال بعدیمون. میگه که اگر کسی هنگام وضو گرفتن با تلفن صحبت کنه، آیا وضوی اون درست هست یا خیر؟ اگر جواب بدید ممنون میشم. ظاهرا ما یه میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه سوال رو دنبال خواهیم کرد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و آن این که هنگام وضو گرفتن صحبت کردن آیا از ثواب وضو کم میشه یا نه، یا اینکه وضو درست هست یا خیر. و این سوالی بود که مطرح شده بود. خدمت شما عرضم که دلیل شرعی بر این نیست که حالا صحبت کردن نهی شده باشه، که بگیم که حالا صحبت کردن حرام هست هنگام وضو گرفتن، یا اینکه خدای نخواسته یا به کسی بگه وضو درست نیست. از این مثال چیزی نیومده که انسان هنگام حالا طهارت حدث، یعنی رفع حدث در وضو گرفتن باشه یا غسل کردن باشه
بگیم که ممنوع است که انسان صحبت کنه، ممنوع است که انسان چیزی بگه، یا ممنوع است که انسان حالا زمزمه کنه. نه، هیچ دلیل نص صریحی در این باره وجود نداره، چنانچه علما فرمودن. پس صحبت کردن و در هنگام غسل و هنگام وضو گرفتن موانع شرعی براش وجود نداره. بعضی از علما گفتن البته مکروه هست، اما این مکروه باز علما خودشون، امام نووی رحمه الله و غیره، جواب دادن که این مکروه نیست که بگیم که حالا از مباح یک کم درجهش قوی تر باشه در منهیات بگیم که حالا جایز نیست، بلکه این مکروه به معنی خلاف اولاست. حالا خلاف اولا یعنی چی؟ یعنی که بهتر انسان سکوت رعایت کنه، همون حضور ذهن داشته باشه که در حال عبادت کردن هست، در حال طهارت برای عبادت هست و این نیت رو داشته باشه و داره به هر حال نیت همراه داره تا اینکه آخرین عضو رو بشوره و که پاهاش باشه و تمام بشه. میگن که این خلاف اولاست که بخواد صحبت کنه تا اینکه حالا این تصرف ذهنی یا تشتت ذهنی براش پیش نیاد که شاید سبب وسوسه و اینها باشه. چطوری؟ ببینید از فقها معمولا میدونید که خیلی زیاد در کاراشون دقیقاً. اینی که میگن که هنگامی که انسان عبادت وضو رو انجام میده، زیرا در نزد جمهور خود وضو هم عبادت هست، نه فقط حالا شستشو و همچنین غسل. میگن که طبعا این نیاز به نیت داره، نیاز به تصمیم داره که شما این امر رو به منظور یک عبادت و انجام عبادت دارید انجام میدین. پس بنابراین نیت لازم داره، تصمیمتون بر این هست. پس این نیت هم معمولاً باید منقطع نشه، میبایستی ادامه داشته باشه. حال اگر کسی مشغول بشه به تلفن و مشغول بشه به چیزهای دیگه و صحبت کردن اینها، شاید به هر حال وسوسه براش پیش بیاد که حالا این انقطاع نیت براش پیش اومده یا پیش نیومده. حالا میگم در رد این که یا بگیم فلسفه و حکمت این که بگن حالا مکروه یا خلاف اولاست، اینو داریم میگیم. میگه پس شاید وسوسه براش پیش بیاد که پس من آیا این عبادتم به حساب میاد یا این طهارتم درست هست یا نه، زیرا که من مشغول صحبت کردن بودم، پس به این فکر نبودم که نیت بقا داشته باشه. اما اینم جوابش هست. ببینید شما زمانی که تصمیم گرفتین، نیت داشتین که این کار رو انجام بدین که وضو گرفتن از همون نیت و شستن صورت شروع میشه تا آخرین عضو بدن که همون پاهاست. خب وقتی شما نیت کردین که این فعل رو انجام بدین، معناش اینه که چی؟ این تا آخر میرسونید دیگه. انقطاعی صورت پیش نیومده. شما تصمیم نگرفتین که الان دیگه من نمیخوام وضو بگیرم، میخوام فقط دستامو بشورم، چنون چیزی نشده. پس این صحبت کردن موانع ایجاد نمیکنه که بگیم حالا شاید این باشه شاید اون باشه. نه، به هر حال این برای رفع این وسوسه اینها علما این رو خلاف اولا دونستن، اما هیچ دلیل قطعی وجود نداره بر این که بگیم حالا این مکروه شرعی است یا این که حرام هست. استغفرالله، نه، چنین چیزی نیست. میتونید صحبت کنید و میتونید تلفن رو جواب بدین، پس موانع ایجاد نمیکنه. برادر میفرمایند که خوابیدن در مسجد آیا جایز هست یا نه؟ ببینید اگر منظورتون اگر این که انسان وقتی وارد مسجد بشه کسی بخواد تکیه بزنه، کسی بخواد حالا یکم دراز بکشه، خودش میخواد یک پهلو بندازه مثلا، آیا این جایز هست؟ این به احترام مسجد نیست؟ اگر این سوال باشه بگیم نه، جایز هست و صریح و درست هست و صحیح هست. اما اگر اینکه طرف میخواد جاه و منزل بگیره به عنوان حالا یک هتل باشه براش، هر کاری رو بخواد انجام بده در مسجد جای خاص هست و برای افراد خاصی هست که طبعا یعنی افرادهای مسلم مؤمن که برای ادای عبادت در اونجا میرن. حالا ضمن عبادت شاید نشست داشته باشن، شاید خواب بخوان استراحت کنن، شاید غذا بخوان بخورن، همه اینها براشون چی؟ جایز هست و صحیح هست. میشه در مسجد خوابید. رسول الله صلی الله علیه و سلم در مسجد اعتکاف میکرد، یعنی شبانه روز در مسجد بودن، همونجا خیمه میزدن
و جای خاصی داشتن، شبها و روزها و هر وقت نیاز داشت میخوابید. از صحابه روایت شده که ما دیدیم رسول الله صلی الله علیه و سلم دراز کشیده بود و پاهای مبارکشون رو روی هم گذاشته بودن. حضرت علی رضی الله تعالی عنه زمانی که حالا با حضرت فاطمه حالا ظاهرا جر و بحثشون شده، به هر حال حضرت علی ناراحت میشه و از مسجد و از منزل خارج بشه، میره مسجد و همونجا میخوابه و که همونجا لقب ابو تراب رو به خودش میگیره. یعنی وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم در خانه از حضرت فاطمه میپرسه که علی کجا هستن، فرمودن به هر حال قصه رو براش نقل میکنه. حضرت رسول میاد مسجد، میبینید که حضرت علی خوابیده، این خواب هست و حالا ازاری که داشته خب چون خواب بوده افتاده بوده و بدنش به هر حال خاکی شده بوده. در مسجد اینجا بوده که رسول الله صلی الله علیه و سلم ایشون رو ندا میکنه ابا تراب یا ابا تراب بهش میگه و میگه که بلند شو و به هر حال دست میزنه و به هر حال رسول الله صلی الله علیه و سلم نهیش نکردن و در همونجا بوده. و همچنین در اصحاب صفه از گروهی بعضی از صحابه بودند که فقیر بودند و خب حالا نیازمند بودن، اینا معمولا در مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم میموندن و همونجا هم شاید میخوابیدن و حالا افرادها رو شناخته شده بودن و اونهایی که توان داشتن باز غذا میبردن براشون در مسجد، همونجا هم میخوردن. پس عموما حدیث هم دادیم که ابن عمر رضی الله عنه میگه که در مسجد میخوابیده و اون زمان اعزب بوده، یعنی هنوز ازدواج نکرده بوده. و همچنین از بعض صحابه وارد شده که کنا ناکل علی عهد رسول الله صلی الله علیه و آله فی المسجد الخبز واللحم، می در مسجد ما به هر حال نان و گوشت و اینها میخوردیم در مسجد. ببینید پس تا زمانی که بی احترامی نشه و آداب مسجد زیر پا گذاشته نشه درست هست و صحیح هست. آداب مسجد خب طبعا این که انسان مسجد رو همانند منزل خودش در لهو و لعب خب درش انجام نده. غذاهایی که بوی بد داشته باشه که باعث ازعاج مسلمانان بشه این کار رو نکنه، نخوره، اینها استعمال نکنه. پیاز باشه، حالا سیر باشه، اون چیزی که بوی بد داره در اونجا در حال استفاده نکنه که باعث اذیت مسلمانان نشه. شاید بگیم که خب صحبت میکنن، حکم صحبت در مسجد چی هست؟ بگیم که صحبت کردن در مسجد ممنوع نیست تا زمانی که باعث ازعاج نشه و تشویش حاصل نشه برای اون کسانی که میخوان عبادت کنن، نماز بخونن، قرآن بخونن. به نحوی نباشه که بخوان حالا یک نوع سرصدا را بندازن و مزاحمت ایجاد کنن بر اونهایی که میخوان عبادت نماز رو به جا بیارن. پس اینکه صحبت شخصی باشه مانعی نداره به شرطی که مزاحمت ایجاد نشه گفتیم. و شاید بگیم که صحبت ها ما بر دو نوع داریم. یک صحبت هایی است که شاید اون گونه صحبت ها ممنوع باشه. مثلا در حدیث اومده که نهی شده که انسان معامله داشته باشه در مسجد، یعنی خرید و فروش کنه، یک به هر حال متجر یا متجرگاه یا فروشگاه کنه در مسجد. این ممنوع هست و جایز نیست. اما صحبت هایی است که نه من دیروز اومدم تشریف نداشتین، یا اینی که تماس گرفتم جواب ندادین، یا اینی که سفر بودم کی برگشتین خسته نباشین، از این مسائل ها، این صحبت ها مجاز هست و مانع ایجاد نمیکنه. اما صحبت هایی که حالا خرید و فروش و اینها باشه گفتن که این نهی هست و لازم نیست. و حدیثی که هست میگن که الکلام فی المسجد یأکل الحسنات، و طبعا گفتن این حدیث نیست و دلیلی نداره و صحیح هم نیست و نمیتونه اون چیزی که مباح هست رو حرام بگردونه. پس خلاصه کلام این که خوابیدن در مسجد، نشستن در مسجد، صحبت کردن در مسجد، حتی حالا خوردن، اینها همه چیه اینها جایز هست و مانعی نداره. و رسول الله صلی الله علیه و سلم حتی مجالسش که هیئت‌ها برش از به هر حال مهمان برش می‌بودن، هیئت‌ها برش وارد می‌شدن،
از دور در مسجد می نشستن و در مسجد صحبت می کردن و در مسجد اسلام اونها رو می پذیرفتن. پس مسجد پایگاهی بوده که در صدر اسلام به هر حال به عنوان پایگاه اسلامی و مرکز اسلامی ازش استفاده می شده و الان هم انشاءالله که چنین چیز هست و مانعی نیست. سوال بعدی ما این که برادر میفرماید که آیا پدر و مادر حق دارند که پسر یا دختر رو مجبور به ازدواج فرد معینی کنند و آیا اگر پسر ممانعت به خرج بده یا اون حرف رو نپذیره، اون دختر رو نپذیره، حرف پدر و مادرش، آیا گناهکارند؟ ببینید، اولا که پدر و مادر میبایستی متوجه بشن، بایستی بفهمن که ایشون دور به هر حال ارشادی دارند، اینکه فرزند رو به اون چیزی که صحیح هست دارن چیکار میکنن؟ راهنمایی میکنن، ارشاد میکنن، توجیه میکنند، نصیحت میکنند. اما این که بگیم اونها رو مجبور کنن، وادار کنن به یک کاری که خودشون نمیپسندند، یعنی اونها چه پسر چه دختر این کار رو نمیپسنده، شما بخواید اون رو اجبار کنید، این درش مصلحت نیست و این درست نیست، شرعاً هم جایز نیست، زیرا که ایشون میخوان زندگی کنن، اینها میخوان که به هر حال یک خانواده تشکیل بدن و که در اون خانواده ارتباط و همراه با محبت و دوستی و اینها وجود داشته باشه. حالا وقتی که انسان با اکراه بخواد یک کاری انجام بده، طبیعی است که نتیجه خوبی نخواهد داشت. اینجاست که پس دور پدر و مادر یک دور به حساب توجیهی است و اینکه راهنمایی میکنن، خیر و صلاح رو توجیه میکنن براشون تا اونها تصمیم بگیرن، چه دختر باشه چه پسر. اما این که شما بخواید اون رو اجبار کنید که حتما فرزند دختر پسرتون، دختر برادرتون رو اختیار کنه، دختر خواهرتون اختیار کنه، یا دخترتون پسر برادرتون یا پسر به هر حال پسر خالش بخواد اختیار کنه، این کار صحیحی و درستی نیست. و علما فرمودن که اگر پسر یا دختر مخالفت کنه گناه نداره، هیچ گناهی در این باره نداره، زیرا که اطاعت اونها میبایستی در اون چیزی که مصلحت هست باشه، نه در اون چیزی که مفسده داره. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه هم مطلب رو انشاءالله دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و آن این که پدر و مادر حق اجبار فرزندان رو بر اختیار یک فرد معین ندارن، بلکه دور اونها دور ارشادی است، دور توجیهی است، دور این هست که اونها رو نصیحت کنند به اون چیزی که بهتر هست، مگر اینکه حالا اتخاذ قرار اونها شرعاً مخالف، یعنی درست نباشه و مخالف شریعت باشه، که در اینجا اونها حق دارن که حالا سماجت به خرج بدن، ایستادگی کنن، ممانعت ایجاد کنند، زیرا که یک مخالفت شرعی دارن. فکر کنید که حالا دختر میخواد ازدواج کنه با فرد غیر مسلمانی، یا اینکه دختر میخواد ازدواج کنه با فردی که از نظر اخلاقی اون فرد به هر حال کاملا به هر حال معروف هست که حالا ایشون یا اینکه دنبال دود و این مسائل چیزها باشه و خب دختر متوجه نیست، شاید الان هوایی باشه، اما پدر و مادر از عواقب این کار میترسن. خب اینجا حق دارن که ممانعت به خرج بدن، نه اینکه اجبار کنن کسی دیگه رو به هر حال اختیار کنن، اما اینکه در رضایت ایشون اینها چیکار کنن؟ مخالفت ایجاد کنن. زمانی که یک مفسد، یعنی به مصلحت خودشون باشه، به مصلحت خود فرزند دختر باشه یا پسر، به مصلحت خود اینها باشه، یک ضرری دارن ایجاد میکنن، به هر حال شاید ضرری به اینها برسه مستقبلا، اینها متوجه هستن اما اون خود شخص دختر و پسر متوجه نباشه. در اینجا اینها میتونن
ممانعت به خرج بدن. اما اگر مخالفت شرعی وجود نداشته باشه، دلیل شرعی وجود نداشته باشه، حق مخالفت ندارن و فرزندان اگر به هر حال دستورات اونها رو اجرا نکنن برای در اختیار فرد معین، هیچ گناهی ندارن. اینطور نیست که بگیم اینا شما دیگه سرپیچی کردین از دستورات به هر حال والدین، حالا دیگه گناهکار هستید. نه، اون دستورات اجرا کردن دستورات در مصلحت هست. زمانی که مصلحت ایجاب کنه، منفعت فرد در بر داشته باشه، منفعت خود اون پسر یا دختر در بر داشته باشه، بله. اما زمانی که ضرر داشته باشه براش، نه خیر، این صحیح نیست و این درست نیست. دختر میاد پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم، یه دختر میاد پیش خدمت حضرت، میفرمایند که یا رسول الله، پدرم مرا اجبار کرده که به هر حال پسر عموم رو اختیار کنم و با ایشون ازدواج کنم و من اون رو نمیخوام. رسول الله بهش اختیار میده، میگه که چیه؟ میگه نه، شما اختیار دارید که به هر حال ازدواج نکنید. بهش اختیار میده. همچنین ثابت شده به هر حال که اگر دختری به هر حال ازدواج کردن حق خلع داشته باشه، اگر حتی رضایت نداشته باشه، متوجه شد که اون در صلاح ایشون نیستن. خلاصه این که والدین حق ندارن فرزندان رو اجبار کنن به اون چیزی که فکر میکنن صحیح هست و اما دختر و پسر میدونن که مصلحتشون در اون نیست. پس اجبار کردن اونها به مصلحت نیست و شرعی هم نیست و اونها هم اگر مخالفت کنند مرتکب گناه نشدن. برادری یا خواهری فرستادن از طریق واتساپ، سوال کردن، مطرح کردن که آیا سنت هست انسان قبل از خواب وضو بگیره؟ آیا این صحیح هست یا نه و حکمت اون چیست؟ بله، دلایل وجود داره که انسان وقت میخواد بخوابه وضو بگیره و با وضو بخوابه و با طهارت بخوابه و این جزء مستحبات هست. اینطور نیست که بگیم حالا حتما واجب هست، کسی که این کار نکنه دچار گناه شده یا اینکه به هر حال مخالفت کرده و نه، این جزء اولویات هست. یعنی مخالفت با ترک اولا کرده، اون چیزی که اولاتره گذاشته و غیر اولا را اختیار کرده. پس وضو گرفتن با انسان با طهارت خوابیدن این مستحب هست. و اینجاست که در حدیث هست که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که اذا اتیت الى فراشک فتوضا وضوءک للصلاه، او کما قال صلی الله علیه و آله، وقتی که اومدی که به هر حال استراحت کنی، بخوابی، وضو بگیر همچنان که وضو میگیر برای چی؟ برای نماز خوندن. و در حدیث هست که میفرمایند که انسان وقتی که با طهارت بخوابه، ملائکتان با او هستند که براش دعا میکنن که پروردگار هر وقت ایشون به هر حال متوجه میشن یا به هر حال منقلب میشن به چپ و راست به پهلو خوابیدن، براش دعا میکنن که اللهم اغفر له فانه بات طاهرا، او کما قال صلی الله علیه و آله، خدایا برایشون بیامرز که ایشون با طهارت خوابیدن، با وضو خوابیدن. و این دعا وجود داره. حالا حکمت اون چیست؟ بعضی از ائمه رحمهم الله این حکمت رو به این صورت به هر حال گفتن که انسان وقتی با وضو بخوابه، زیرا که آخرین لحظاتی که بیدار هست با طهارت میگذرونه و با اون حالت طهارتی به هر حال انتقال پیدا میکنه به همون حالت شبیه مرگ که هست. و اگر که با همین حالت به هر حال فوت کنه، با حالت طهارتی فوت کرده. دو، همچنین که در حدیث قبل که الان ذکر کردیم قبل از این، فرشتگان الهی براش چیه دعا میکنن و مؤمن معمولا چیه دعای ملائکه رو نیاز داره. اینجاست که پس مستحب هست و بهتره که انسان وضو بگیره. و اما اینکه بگیم حالا این واجب هست یا لازم هست، نه، چنین چیزی نیست. بازم در مسئله وضوی سوالی هست که من اون رو در اینجا جمع کردم. فرمودن که اگر کسی دعای وضو بلد نباشه، از ثواب وضوش کم میشه. ببینید، هرچند که
منظورتون از دعای وضو حالا چی هست؟ من نمیدونم واقعیتش. ها یا منظورتون قبل از که وضو میگیرید منظورت همون نیت هست و اینها، یا این که هنگامی که دست و صورت و پاها رو میشورن این دعاهایی میخونن، همچنان که در کتاب‌های قدیمی مثل مبدأ معاد اینها اومده که انسان ما در زمانی که بچه بودیم مکتب بودیم اینها رو در این کتاب مبدأ معاد میخوندیم و آوردن. یا منظورتون همان احادیثی است که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماد که بعد از کسی که وضوش تمام بشه بگه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله مثلا و اشهد ان محمد عبده و رسوله اللهم اجعلني من التوابین و اجعلني من المطهرین و اجعلني من عبادك الصالحین. این دعا ببینید اون چیزی که در احادیث اومده، اون چیزی قبل از وضو که تشویق کرده من شما رو و همون کلمه بسم الله گفتن هست. معمولا وقتی خودمون وضو میگیریم میگیم بسم الله الرحمن الرحیم یا بسم الله. اون چیزی که مشروع هست کلمه بسم الله، تا اینکه بعضی از ائمه فرمودن بسم الله گفتن برای وضو چیه؟ یا هنگام غسل واجبه، اما جمهور علما گفتن نه، سنته، مستحب هست. زیرا که خداوند فرمود که اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم، فرمود که مثلا فاغسلوا وجوهكم بعد بسم الله ثم مثلا بقیه اعضا رو ذکر کنه. نه، پس اون چیزی که هست تشویق و ترغیب هست، پس جزء واجبات و ارکان وضو نیست. پس بسم الله گفتن جزء مستحبات هست. و دعاهایی که آوردن در بعضی از کتب فقهی که هنگام شستن صورت میگه که اللهم بید وجهی، و یا این که اللهم اعطنی کتابی بیمینی ولا تعطنی کتابی بشمالی. این دعاها اصلا علما فرمودن که اینها اصلی نداره، بلکه اینها ساختگی است در این کار، در این محل به کار گرفتن و به کار بردن. و بهترین روش اون روشی است که از رسول الله صلی الله علیه و سلم به ما رسیده و سخت نگرفتن به مردم هست. انسان نیت داشته باشه که وضو بگیره، با یه بسم الله وضو میگیره و بعد از بسم الله گفتن همون در احادیث صحیح اومده که همون تشهد است، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد عبده و رسوله. اینو میگیم. اینم بازم سنت هست، واجب نیست. یعنی اگر کسی نگه حالا مرتکب گناه نشده و نقصی در وضو پیش نیومده، مگر اینکه بگیم ثواب کامل گیرش نیومده، اما واجب رو به جا آورده. با این نماز میتونه نماز بخونه، با این وضو میتونه نماز بخونه، قرآن بخونه، عبادت‌های دیگری که وضو لازم داشته باشه انجام بده، هیچ مانعی نداره. اما اینکه فکر کنیم که حالا ما فراموش کردیم بسم الله بگیم یا فراموش کردیم آخرش این تشهد رو بگیم، حالا وضوء ما درست نیست، نه، چنین چیزی نیست و چنین چیزی ثابت نشده. و پس وضوء بدون اینها هم درست هست و صحیح هست. برادری میفرمایند که برادرم خانه‌دار هست، فقیر و مدیون می باشه، آیا من میتونم که همه زکاتم رو به او بدم تا او بتونه بدهی خودش رو بپردازه و از مشکل خارج بشه؟ چون شما فرمودید که برادرمون فقیر هستن، برادرم فقیر هست و بدهکار و مدیونه. اگر فقیر باشه که جز مستحقین زکات هستن، طبعا زکات براش درست هست و صحیح هست. نه تنها اگر شما زکات پیش بدین زکاتتون درسته، بلکه یک به هر حال یعنی یک امتیاز بیشتری هم به دست میارین. و اون که ببینین مزیت دیگری هست. شما وقتی که هر فقیر رو بدین شما دو کار انجام دادید، یک زکاتتون پرداخت کردین و کمک یک فقیر کردین. اما وقتی که برادرتون به هر حال اینو بهش بدین، هم زکاتتون رو دادین، هم دست به هر حال برادری رو برادرتون دیگه بر دیگری ترجیح دادین، خویشاوندت هست، یعنی صله رحم رو انجام دادین و همچنین ادای واجب و همچنین فقیر رو کمک کردین و این هست. حالا اینکه شما میتونید همه زکاتتون رو به برادرتون یا به یک فقیر بدین، ببینید این فرق میکنه. اگر با اون مقدار زکاتی که شما دارین میخواد بهش بدین، ایشون میتونن خودشون رو گرمی خودشون از آب بیرون بکشن، یعنی مشکلات خودشون رو برطرف کنند و ایشون بدهیشون پاک میشه
خب طبعا این بهتره و اولاتره که به هر حال شما یک خانواده رو نجات دادین از یک بدبختی و از یک هم و غم که به هر حال بر اونها سایه افکنده. صحیح هست و درست هست و شاید هم بهتر باشه، زیرا که چنانچه که عرض شد شما اونها رو از این گرفتاری اونها چیکار کردین؟ نجات دادین. اما اگر که بدهیشون به حدی باشه که این اثری نداره درش، فکر کنید که حالا 100 میلیون بدهکار هستن، شما میخواید زکاتتون رو 3 میلیون زکات دارین میخوان بهش بدین. خب حالا این به یه نفر بدین بهتره یا به کسی یا به 2 نفر 3 نفر بدین بهتره؟ اینا گفتن که حالا اگر شما مشکل ببینید، این برمیگرده به این که شما بتونید چند درصد مشکل فرد رو حل کنید. اگر اون 2 نفر با این مقداری که شما بهشون میدید مشکلشون حل میشه و همچنین کمکی کردین به برادرتون، این اولاتره که به اون 2 تا هم بدین تا اون 2 تا هم مشکلشون برطرف بشه. پس ببینید چه اندازه به هر حال این اثر داره فعل شما. اثر فعل شما چقدر هست، چقدر مؤثره. به اون اندازه که مؤثر هست اولویت پیدا میکنه، افضلیت پیدا میکنه. و اینجاست که میگیم اگر شما میتونید پس با این کارتون هر خانوادی برادرتون یا غیر برادرتون رو نجات بدین، این اولاتره که این کار رو بکنید و بهتره. هرچند که بعضی از فقها گفتن هرچند تعداد فقرا بیشتر با شما بهشون بدین اولاتره، اما این درد دوا نمیکنه، بلکه یک نوع برعکس کمکی که بر جامعه نمیکنه بلکه این رو بهش می‌افزایه. و اون اینکه صحیح نیست که افرادهای بیان زکات رو اینقدر تجزیه کنن که یک مبلغ حالا 1000 تومان و 1000 تومان بخوان به افرادها بپردازن، در صورتی که این هیچ کاری براشون انجام نبده که میخوام ما اینو به 100 نفر بدیم. شما این رو 10 نفر بدین که مشکلشون حل بشه، خیلی بهتر از اینه که شما به 100 نفر بدین و هیچ مشکلی رو حل نکنه و این کاملا اشتباهه. و پس بهتره که شما به کسی بدین که مبلغ رو، خصوصا اگه خویشاوندانتون باشه، برادرتون باشه، چنانچه فرمودین، تا اینکه بتونه با این مبلغ مشکلش رو حل کنه و از گرفتاری‌های به هر حال این روزها در بیاد. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده. همین شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.